جنوب آمریکا یک اصطلاحی هست به اسم منگولیای مرگبار. منگولیا یک گل خیلی خوشگله، اما بعضی از این گلا میتونن سمی هم باشن. درست مثل بعضی از آدما هم همینن. افرادی که وقتی بهشون نگاه میکنی میبینید چقدر با شخصیت و با وقار و آرومن، اما این فقط یک نقابه برای اینکه رازهای سیاهشون رو پنهان کنن. رازهایی مثل اینکه این آدم‌ها ممکنه از زجر دادن بقیه لذت ببرن، ولی نمیخوان ما اینو بفهمیم، برای همین نقاب میذارن. رازهایی مثل اینکه این آدما استاد بازی با روان دیگرانن، ولی نمیخوان ما بفهمیم. با ظاهرسازی کارهایی میکنن که ما اصلا به ذهنمون نمیرسه. و توی اپیزود امروز میخوایم ببینیم چطور منگولیای داستانمون با یه لبخند و ظاهر زیبا نقشه قتل‌های زیادی رو کشید و اصلا چرا به این آدم لقب منگولیای مرگبار رو دادن. من ریتا هستم و توی این چنل با هم دیگه سر میزنیم به کیس های کمتر شنیده شده از سراسر دنیا. اگر محتوای جنایی مورد علاقه شماست و هنوز عضو این چنل نشدید، میتونید به صورت کاملا رایگان دکمه سابسکرایب رو بزنید تا ویدیوهای جدید رو از دست ندید. یادتون باشه که این چنل پر از ویدیوهای جناییه و میتونید ویدیوهای قبلی رو هم تماشا کنید. بریم به آمریکا، ایالت جورجیا. با یه خانومی آشناشیم به اسم پاتریشیا تیلر الیسن که اطرافیان پت صداش میکردن و منم تا انتها میخوام همون پت صداش کنم. پت توی سال 1937 به دنیا اومد. موهاش پر پشت و فر بود، چشمای سبز داشت که برق میزد و یک خنده بسیار دلنشین داشت. پت کاملا مرکز توجه خانواده‌اش بود، به ویژه مادرش. مارگورایت تیلر خیلی دخترش رو لوس میکرد، چون باور داشت پت یک آدم خاصه، یک بچه خاصه و تمام عمرش نیازهای اون رو بالاتر از تمام عضوهای دیگه خانواده میدید. پت از همون دوران کودکی غرق در کادو و محبت بود و هیچ وقت تنبیه نشد. چرا میگم تنبیه؟ چون متاسفانه اون زمان تنبیه فیزیکی یک روتین عادی بود تو تربیت بچه‌ها. اما مارگورایت هیچ وقت پت رو کتک نزده بود. به بقیه میگفت دلم نمیاد اصلا پت رو دعوا کنم یا داد بزنم سرش، چه برسه به کتک زدن، چون پت واقعا کودک خوشگلیه. نتیجهش این شد که پت توی بزرگسالی واقعا به این باور رسید که خیلی خاص و متفاوته. باور کرد از بقیه بهتره و حقشه که به هر چیزی که توی زندگی میخواد برسه. اما باز دوباره برگردیم به ظاهر پت. پت توی دهه‌های 50 و 60 بزرگ شد. پس همیشه موهاشو از این مدلای پوش داده درست میکرد و این مدل مو نه تنها مد اون زمان بود، بلکه باعث میشد قد 157 سانتی متریش مقداری بلندتر و کشیده تر به نظر برسه. پت خیلی استانداردهای زیبایی اون زمان رو نداشت، اما با این وجود به خاطر اخلاق خیلی خاصش که جلوتر بهش بیشتر اشاره خواهیم کرد، همیشه تو دل بقیه جا باز میکرد. مثلا فک بالاش کمی جلو بود و همین باعث میشد اغلب با یک حالت معذبی لبخند بزنه. اما اصلا مهم نبود که خیلی قد بلندی نداره یا ظاهر بسیار بسیار زیبایی بر اساس استانداردهای اون زمان نداره. هر مردی عاشقش میشد. این مدلی بود که فک پت حتی خیلی هم سکسیه. یکی از چیزایی که به پت خیلی کمک کرد که بتونه آدم‌های مختلفی رو توی زندگیش انتخاب کنه، اندام باریکش بود که خب اون زمان کمر باریک داشتن به خاطر اسکارلت اوهرا خیلی ترند بود و میشه گفت اندام پت کاملا یک اندام ترندی بود اون زمان. حالا چرا من دارم از ظاهر پت انقدر براتون حرف میزنم؟ به دو دلیل. یک این که این ظاهر توی این پرونده مهمه، توی آدم‌هایی که وارد زندگیش میشن، توی انتخاب‌هایی که خودش میکنه. دو، خودش که باز جلوتر اینو میفهمید بسیار روی ظاهرش حساس بود. همیشه هم ظاهر متشخصی داشت یا حداقل ظاهرش رو اینجوری حفظ میکرد. همیشه سعی میکرد خیلی حساب شده و با وقار رفتار کنه و خب همیشه هم لباسهایی میپوشید که بر اساس ترند روز بود. در واقع پت از این کاراکترایی داشت که عاشق این بود دیگران رو با لباسهای خیلی جذاب و سکسی و مد روزش سورپرایز کنه. میشه گفت خیلی جسور بود نسبت به زمان
زمان خودش و حتی اگر الان رفتارش رو مد نظر قرار بدیم با دور زمانه الان، باز هم جزو زنای خیلی جسور حساب میشد. مثلا اغلب مواقع سوتیان نمیبست که حتی الان هم این موضوع توی خیلی از جوامع تابوه، چه برسه به اون زمان. پت یه چیزی رو خیلی خوب یاد گرفته بود. به خاطر نحوه بیش از حد لوس بزرگ شدنش فهمیده بود که چطوری با مظلوم نمایی و شیرین زبونی میتونه بقیه رو منیپیولیت کنه. پت عاشق رمان‌های عاشقانه بود و هرچی بزرگتر میشد بیشتر و بیشتر روی لهجه و ظاهرش کار میکرد. میدونید یک ابسشنی داشت، حالتی که اگر نگاش میکردید فکر میکردید یک بازیگره و داره نقش خاصی رو تمرین میکنه. تا برسیم به 14 سالگی پت که توی سن 14 سالگی با یک آقایی به اسم گیل تیلر آشنا میشه. گیل 4 سال از خود پت بزرگتر بود و توی آرمی خدمت کرده بود. اولیه چند وقتی با هم دوست شده بودن، وارد رابطه شده بودن و بعد توی سپتامبر سال 1952 وقتی که پت فهمید بار داره با هم ازدواج میکنن و پت یک دختر به دنیا میاره. دختری که اسمشو میذاره سوزان. یه مقدار زندگی پت رو بزنیم جلو. سوزان الان بزرگتر شده و یه روز که داشت از مدرسه برمیگشت خونه، از پنجره آشپزخونه یه صحنه ای رو دید که مادرش داره با قابلمه و مایتابه خودشو کتک میزنه. سوزان حسابی گیج شده بود و بعدش پت به پلیس گزارش داد که بهش حمله شده، اما چون جز کبودی‌های بدنش هیچ مدرکی از پیدا نشد، کسی هم دستگیر نشد و خب سوزان هم چون سنش کم بود و بچه بود حرفی به پلیس نزد و ما داریم کم کم اینو میبینیم که پت به شدت احساس ناامنی میکرد توی زندگیش و برای جلب توجه دست به هر کاری میزد، حتی اگر اون کار منجر به کتک زدن خودش با قابلمه و مایتابه آشپزخونه باشه. سوزان به پلیس هیچ حرفی نزد، اما از همون بچگی فهمید که یه جای کار مادرش میلنگه. اما خب مادرش بود و دوستش داشت و مدتی بعد هم پت یک دختر دیگه‌ای به دنیا میاره. دختری که اسمش رو میذارن دبی و زندگیش در جریانه. اما به یک ویژگی دیگه ای از پت میخوام بهتون اشاره کنم. پت همیشه میخواست خونش بهترین باشه، در حالی که گیل همزمان داشت 3 جا کار میکرد و باز هم نمیتونست مورگج ها رو پرداخت کنه و از پسشون بر بیاد و پت بیکار بود و یک سره به همسرش فشار می آورد که ما باید همیشه لوازم خونمون بر اساس ترند روز باشه و نو باشه. نه که بخوام بگم خونه شیک داشتن بده به هیچ عنوان و بخوام به کسی شرم وارد کنم، اما پوینتم اینه وقتی آدم گاهی اوقات زیر یک عالم قرض و وام و لون و اینجور چیزاست و به قولی یه جورایی تو نون شبش هم مونده، نباید دیگه حالا خیلی دنبال این باشه که بخواد لوازم خونش رو بر اساس ترند روز کنه. به نظرم یه مقدار دیگه این موضوع توی چنین شرایطی اهمیت خاصی نداره. anyways این نظر منه و پت با این نظر مخالف بود، چون مهم نبود که همسرش نمیتونه این پولها رو جور کنه و خونشون رو حالا خیلی آنچنانی کنن. پت وقتی از گیل ناامید شد رفت سراغ خانواده‌اش و فشار رو روی خانواده‌اش آورد. به اونا گفت که ما خیلی از نظر مالی تحت فشاریم و از اونا کلی پول قرض میگرفت. کمک‌های مالی و قرض‌هایی که هرگز هم به خانواده‌اش بر نگردوند و این کمک‌ها رو میگرفت تا مثلا مبلمان خونش رو عوض کنه. تا اینکه یه روز توی یکی از همون مهمونی‌های لاکچری و شلوغی که پت گرفته بود یهو اعلام کرد که داره درخواست طلاق میده و خب توی اون مهمونی جلوی اون همه مهمون هیچ کس بیشتر از گیل از این قضیه شاک نشد، چون ببینید اونا تا همین چند لحظه پیش داشتن با خوشحالی برای عکسای خانوادگی ژست میگرفتن و پت درست همونجا برگه های طلاق رو داد دست گیل و بهش گفتش که من میخوام طلاقت بدم و گیل مجبور شد از ناراحتی مهمونی رو ترک کنه. من نتونستم جزئیات بیشتری از زندگی پت و گیل پیدا کنم، اینکه دقیقاً زندگی زناشویشون چه جوری بود، چقدر از هم دور بودن یا به هم نزدیک بودن، ولی خب obviously زندگی خیلی صمیمی نداشتن که پت توی همچین مهمونی توی همچین شرایطی این موضوع رو بیان کرد. چون به نظر من یک رابطه اگر رابطه هلتی و نرمالی باشه و اطرافیان بفهمن که دو طرف بفهمن که خب ما دیگه به درد هم نمیخوریم، همه چی بین ما خوبه و هیچ رد فلگی وجود نداره و ما رابطه تاکسیکی نداریم، اما دیگه به درد هم نمیخوریم. این موضوع رو دوتایی میشینن تو خلوت خودشون و راجبش صحبت میکنن، نه توی یه مهمونی هویی. پس بازم میگم جزئیات زندگی این دو نفر رو نمیدونم، اما یه چیزی توی رابطهشون میلنگید.
anyway فرد بعدی که وارد زندگی پت میشه یک مردی بود به اسم تام الینسون. تام بدجوری شیفته و دیوونه پت میشه، اما تام وسط یک پروسه تلخ و سخت طلاق بود و مادر و پدرش طرف زن آیندهش بودن، همون زنی که داره طلاق میگیره از تام. پس این نکته رو در نظر داشته باشید چون مهمه. این نکته که مادر و پدر تام از همون ابتدا اصلاً از پت خوششون نمی اومد. اما خب تام همچین نگاهی روی پت نداشت. از دید تام پت یک خانم جنوبی دوست داشتنی و بسیار با کلاس بود که از یک خانواده خیلی خوب می اومد، یک زنی که بسیار جسوره و احساسات جنسیش رو خیلی راحت نشون میده و ابراز میکنه. و باز دوباره من باید این موضوع رو منشن کنم، این ویژگی اخلاقی حتی الان هم توی سری جاها قفله. حتی الان هم توی مدرن ترین شهرها به زنهایی که نیازهای جنسیشون رو، میل جنسیشون رو راحت بیان میکنن 1001 برچسب میزنن و ما داریم از زمانهای خیلی قدیم تر صحبت میکنیم. تام این مدلی شده بود که من باید به هر قیمتی پت رو به دست بیارم. پت نه تنها هوش از سر تام برده بود، بلکه خانواده‌اش هم تام رو پذیرفته بودن و با آغوش باز توی جمع خودشون راش داده بودن. تام هم که خب توی مقطعی از زندگیش بود که به شدت به عشق و پذیرش نیاز داشت، چون از نظر احساسی به خاطر پروسه طلاقش خیلی آسیب دیده بود. از اون طرف هم از سمت خانواده‌اش یک سر تحت فشار قرار گرفته بود به خاطر پت. پس شدیداً تشنه توجه و عشق بود. از تام بیشتر براتون میگم، ولی فعلا میخوام از خصوصیات اخلاقی و رفتاری پت بیشتر صحبت کنم چون مهمه. بریم سراغ یک خاطره‌ای که پت داشت اسب سواری میکرد و یه روز از روی اسب پرت میشه پایین. خب این تصادف، این پرت شدن براش آسیب زننده بود. توی ریه‌هاش لخته خون به وجود اومد و حالش واقعا وخیم شده بود. میبرنش بیمارستان، بعد از چند وقت میاد خونه و وقتی توی خونه داشت دوران نقاهتش رو میگذرون، پت یه چیزی رو متوجه میشه. میفهمه که ضعیف بودن و اینکه یه جا افتاده و بقیه دارن بهش سرویس میدن خیلی لذت بخشه و خیلی حال میده و فکر کنم یه حس مثلا ملکه مانند بهش دست داده بود. پس حتی بعد از اینکه حالش هم کاملا خوب شده بود، یک سره هر اتفاقی میافتاد به اطرافیانش یادآوری میکرد که ببینید من هنوز هم یک لخته‌ای توی بدنم هست که ممکنه این لخته خون حرکت کنه و هر لحظه باعث مرگم بشه. پس همیشه یک بهانه‌ای داشت که از زیر انجام دادن کارهای خونه فرار کنه و در بره و هیچ مسئولیتی قبول نکنه به عنوان یک انسان بالغ. وضعیت سلامتی پت قراره از اینجا به بعد تبدیل بشه به یک بهانه همیشگی برای دراماهای بیشتر. حتی یه اخلاقی پیدا کرده بود که این اخلاقش هم تا انتهای کیس زیاد شاهدش خواهید بود. اونم این که الکی خودشو به غش کردن میزد و از حال میرفت و میخواست به بقیه ثابت کنه که ببینید من هنوز مریضم، من ضعیفم، منو کمتر اذیت کنید، خواسته های منو انجام بدید و به من مسئولیتی نسپارید. اما حالا از تام بیشتر بگیم. تام توی اپریل 1943 به دنیا اومد. چهارمین فرزند توی خانواده بود و راجع به زندگی مشترکی که با همسر سابقش داشت باید بگم که اونا در ابتدا رابطه عاشقانه خیلی خوبی رو شروع کردن و به مدت به مرور زمان این تام بود که گند زد به اون رابطه. تام هرگز تا قبل از ازدواج جوونی نکرده بود و زندگی بسیار بسته و ساده ای داشت و از اینکه زندگی بزرگسالیش هنوز تا 30 و خورده سالگی شروع نشده بود احساس تلخی میکرد و درست توی همون زمان متأهلیش بود که یک امبیشنی اومد سراغش. امبیشنی که من باید برای خودم بیشتر وقت بگذرونم، باید بیشتر تنها باشم. برای همین به همین بهانه من دلم میخواد بیشتر اوقاتم رو تنهایی سپری کنم شروع کرد بیشتر و بیشتر فاصله گرفتن از همسرش. جوری شده بود که به مرور زمان دیگه هیچ کدوم از نیازها و خواسته های همسرش رو توی زندگی مشترکشون برآورده نمی‌کرد. و خب ما میدونیم رابطه به کیر کردن، به مراقبت، به رسیدگی، به اهمیت، توجه به همه اینا نیاز داره. چه رابطه‌ای که تازه شروع شده، چه رابطه‌ای که 50 سال ازش گذشته. اولین دلیلی که تام خیلی جذب پت شد مهربون رفتار کردن پت و خانواده‌اش با تام بود که خب عقب‌تر هم اشاره کردیم. تام اصلاً ارتباط نزدیکی با خانواده خودش نداشت و این مهربونی بسیار زیاد به چشمش می اومد. پت هم به دلایل مختلفی از تام خوشش اومده بود که میخوام بهتون بگم. خب تام قد بلند بود، خوشتیپ بود، آدم کاری بود، محترم رفتار میکرد و از همه مهمتر به شدت تشنه محبت بود. این یعنی چی؟ یعنی خیلی آسیب پذیرتر بود و میشد راحت منیپولیت کردش، چیزی که پت خیلی دوست داشت و توش واقعا هم ماهر و استاد بود. اما اینا تمام دلایلی نبودن که پت عاشق
تام شده بود. نمیشه گفت عاشق، از تام خوشش اومده بود. پت فکر میکرد تام از یک خانواده اولد مانی اومده بیرون. از این خانواده هایی که اصالتا نسل در نسل پول دارن و به قولی تازه به دوران رسیده نیستن دیگه. قطعا همتون معنی اولد مانی رو میدونید، بیشتر توضیح نمیدم. پت فکر میکرد به خاطر اینکه تام از چنین خانواده‌ایه میتونه آینده مالی بسیار خوبی با تام داشته باشه. این رو هم میدونست که تام با خانواده‌اش مشکل داره، اما اصلا نمیخواست بهش اهمیت بده. این مدلی بود که اوکی دیر و زود داره ولی سوخت و سوز نداره و بالاخره خانواده تام من رو قبول میکنن. برای همین وارد رابطه شدن با تام رو قبول میکنه. اما واقعیت اینه که تام اصلا مرد ثروتمندی نبود و اصلا از یک خانواده اولد مانی نبود. تام کار میکرد، درآمدم داشت، اما نمیشد بهش گفت مرد ثروتمند. جزو قشر معمولی جامعه بود. از اون طرف پت هم که اصلا کار نمی‌کرد. پس دوباره افتاد روی قرض گرفتن از مادرش، از خانواده‌اش برای اینکه بتونن یه سری وام‌هاشون رو بدن و حتی از یه جایی به بعد شروع کردن از مادر بزرگ و پدر بزرگ تام هم کمک‌های مالی گرفتن. بازم کمک‌های مالی که هرگز به این زوج مسن برگردونده نشد. مادر بزرگ تام اسمش نونا بود و پدر بزرگش پال و ما با این دو نفر هم کار داریم توی کیس. پت اینقدر از آینده مالی تام مطمئن بود که درست تو همون روز، همون تاریخی که تام از همسر قبلیش طلاق گرفت، پت باهاش ازدواج کرد. یعنی 9 می 1974. حالا الان چند هفته از عروسی پت و تام گذشته و درگیری های پت با خانواده تام یعنی مادر و پدرش هی داره بیشتر و بیشتر میشه. چون با وجود اینکه این دو نفر ماهاست همو میشناسن، هفته هاست با هم ازدواج کردن، همچنان مادر و پدر تام نمیتونن پت رو قبول کنن و این موضوع خیلی داشت روی مخ پت میرفت. اون نمیتونست این واقعیت رو قبول کنه که آدم‌هایی در این دنیا وجود دارن که دیوانه‌وار عاشق تو نیستن و اتفاقا از تو بدشون هم میاد. این ریجکت شدن پت رو بسیار خشمگین میکرد. از اون طرف اگر میخواست دستش به پول این خانواده برسه، اون پول زیادی که واسه خودش تصور کرده بود و خب واقعا هم اون حجم از پول وجود نداشت، ولی anyway باید کاری میکرد که خانواده تام بتونن قبولش کنن. والتر پدر تام رسما به پت میگفت هرزه و از پت به معنای واقعی متنفر بود. یعنی اونطوری نبود که پشت سرش بگه، مثلا تو چشاش نگاه میکرد میگفت بزرگوار، خیلی رک بود. و از یه جایی به بعد والتر گفت من هیچ پسری ندارم و وقتی پسری نداشته باشم پس عروسی هم ندارم. پت خیلی تلاش کرد که تام رو با خانواده‌اش آشتی بده اما موفق نشد و خانواده تام هم رسما یک دیوار سیمانی کشیده بودن بین خودشون و پت و تام. یعنی این مدلی بودن که هیچ گونه ارتباطی با پسر و عروسشون نمیخواستن برقرار کنن و از یه جایی به بعد پت وقتی میبینه که این روشش جواب نمیده بیخیال نمیشه، روشش رو عوض میکنه. الان فقط 50 روز از عروسیشون گذشته و من این تاریخ‌ها و روزها رو بهتون میگم که ببینید تحمل پت هم چقدر کمه، ولی به هر حال 50 روز از عروسیشون گذشته و میره یک حرفی به تام میزنه. میگه که من اون روزی که توی مزرعه بودم پدرت اومد و توی مزرعه جلوی من وایساد و عادت نمایی کرد جلوی من. برای اینکه شرفمون به باد نره باید راجع به این موضوع کاری بکنی تام. درسته که پدرته ولی حق نداره چنین توهینی به من بکنه. و تام واقعا خونش به جوش اومده بود که تو به چه حقی جلوی زن من چنین کاری کردی. از یه طرف واقعا از خانواده‌اش متنفر بود، از یه طرف دیگه هم دیوانه‌وار عاشق همسرش پت بود. پس تام دست به یک اقدامی میزنه. چند روز بعد وقتی خانواده‌اش داشتن توی یک جاده خلوتی رانندگی میکردن، یهو 9 تا گلوله به ماشینشون شلیک میشه. خوشبختانه آسیب نمیبینن، هر دو جون سالم از این اتفاق به در میبرن، ولی خب مظنون اصلی توی این ماجرا تام بود. پلیس به محض اینکه میرسه و از خانواده تام میپرسه که به کی مظنونید، چون میدونید توی یه جاده خلوت یهو برای یه نفر خیلی رندم تیراندازی اونم 9 تا گلوله اتفاق نمیافته. احتمالاً این یک آشنایی بوده که با شما دشمنی داشته، حالا شما به کی مظنونید؟ پدر تام بدون لحظه‌ای فکر به پلیس میگه من به پسرم تام مشکوکم، من مطمئنم پسرم شلیک کرده. از اون طرف 2 تا شاهد هم اون اطراف یک ماشینی رو دیده بودن که دقیقاً شکل ماشین تام بود، ولی خب تام قبول نمی‌کرد که این شلیک رو انجام داده، چون مدارک محکم‌تری برای این تیراندازی وجود نداشت و خب کیس اونقدری قوی نبود که بره دادگاه. میتونست بره ولی احتمال شکست خوردنش خیلی زیاد بود.
کیس همینجوری باز موند. از اون طرف تام و پت رفتن اداره پلیس و از پدر تام به خاطر اون موضوع آلت‌نمایی شکایت کردن. اما خب شکایتشون به جایی نرسید، چون پلیس تونست چند تا شاهد پیدا کنه که اومدن و شهادت دادن، تایید کردن که دقیقاً همون ساعت‌هایی که پت داره میگه و ادعا میکنه که والتر وایساده بود و جلوش آلت‌نمایی کرده، والتر توی دفتر کارش بوده و برای این موضوع چندین شاهد وجود داره. خب پس الان پت و تام مثل مار زخمی شدن. حالا ما باید چند روز بزنیم جلو که یک نفری به والتر زنگ میزنه، یک غریبه‌ای با یک صدای ناآشنایی، و بهش میگه که پسر تام داره میاد خونتون تا شر بپا کنه. والتر به سرعت میره خونه، نگران جون زنش میشه و میبینه که هم تلفن قطعه هم برقا قطعه. از ترسش پلیس خبر میکنه. پلیس میاد کل خونه رو میگرده اما کسی رو پیدا نمیکنه و میره. اما چند دقیقه بعد از رفتن پلیس، عروسشون صدای چند تا شلیک میشنوه. با وحشت فرار میکنه، از خونه میره بیرون، پلیس رو خبر میکنن. اما وقتی پلیس میرسه میبینن کارولین و والتر، مادر و پدر تام، جفتشون کشته شدن. جسد کارولین همونجا روی پله ها افتاده بود و مشخص بود که همونجا تیر خورده و خب همونجا هم افتاده. والتر هم جسدش توی زیر زمین افتاده بود، به صورت و شکمش شلیک شده بود. به طرز عجیبی کنار کارولین و والتر هر کدوم یک اسلحه وجود داشت که خب اثر انگشتای خودشون روی اون اسلحه ها بود و یکم اون طرفتر روی بوته های حیاط جلویی یک اسلحه دیگه پیدا میکنن که مشخص بود اسلحه شخص مهاجمه، اما روی این اسلحه هیچ اثر انگشتی وجود نداشت. قاتل هر کسی که بوده احتمال زیاد یا این خانواده رو میشناخته یا برای مدتی اونجا کمین کرده بوده و بعد از کشتن کارولین و والتر خیلی راحت فرار کرده بود. اما بچه‌ها، کل شهر و حتی پلیس میدونستن که تام و والتر با هم دشمنی دارن. برای همین تام به سرعت تبدیل شد به اصلی ترین مظنون توی این کیس. 3 تا شاهد ادعا کردن که تامو در حال دویدن نزدیک خونه مادر و پدرش دیدن. پلیسا به سرعت رفتن سراغ تام و پت و البته لازم نبود خیلی هم دور بشن، چون پت چند تا خیابون اون طرفتر در حالی که جیپش تو پارکینگ بود نشسته بود تو ماشین و اونجا پیدا میشه. و خب این عجیبه، تو نزدیک کرایم سین چیکار میکردی؟ پلیس ها همین سوالو ازش میپرسن و بهش میگن که تو اینجا چیکار میکنی؟ و پت میگه که من وقت دکتر داشتم تو این منطقه، برای همین تو ماشین نشسته بودم. مامورها حرفش رو باور نمیکنن، چون ساعتها از تایمی که مطب یک دکتر میتونه باز باشه گذشته بود و حتی پت دقیقاً جلوی مطب دکتر هم پارک نکرده بود. میدونید کجا پارک کرده بود؟ بین راهی که مطب دکترش هست و جایی که کرایم سین بود، بین این 2 تا نقطه پارک کرده بود. پتو برای بازجویی میبرن که بیشتر صحبت کنه، بیشتر توضیح بده که چرا توی اون پارکینگ پارک کرده بود. پت میگه که من و تام با هم امروز اومدیم، من برای دکترم وقت داشتم، دم مطب دکتر منو پیاده کرد، ماشین رو برای من گذاشت، خودش پیاده رفت سمت بانک و قرار بود برگرده دوباره پیش من، اما هرگز برنگشت و ساعتها گذشت. من ساعتها تو ماشین منتظرش موندم، جوری شده بود که دیگه نگران شده بودم و با خودم فکر کردم دلیل اینکه تام برنگشته اینه که احتمالاً تصادف کرده، هیچ دلیل دیگه ای نمیتونه داشته باشه. برای همین یه تلفن عمومی پیدا کردم، شروع کردم زنگ زدن به بیمارستان‌های مختلف، اما خب اسمش توی هیچ کدوم از بیمارستانا نبود و دیگه گیج شده بودم، نمیدونستم باید چیکار کنم. تصمیم گرفتم که توی ماشین بمونم با امید اینکه شاید تام بیاد در ماشین دنبالم. پلیسا بهش میگن که قتل اتفاق افتاده، مادر و پدر تام به قتل رسیدن و حتی بهش میگن که ما داریم دنبال تام میگردیم و به چه دلیل داریم دنبال تام میگردیم. تام مظنون اصلی توی این پرونده. و پت در جواب پلیسا میگه نه، من نمیتونم باور کنم که تام 1 نفر یا 2 نفر رو به قتل رسونده باشه. اصلا چنین چیزی راجع به تام غیر ممکنه. بعد شروع میکنه اون ماجرای آلت نمایی رو برای پلیس ها تعریف کردن و میگه که والتر و تام همیشه با هم مشکل داشتن، اما این مشکلشون اونجوری نبوده که تام بخواد یه روز وارد خونه مادر و پدرشه و بهشون تیراندازی کنه. و یک حرفی به پلیس میزنه، میگه که اگر هم واقعا تام به مادر و پدرش تیراندازی کرده، من 100% مطمئنم که یک سلف دیفنس بوده. یعنی در واقع والتر کسی بوده که میخواسته اول به تام حمله کنه و تام مجبور شده از خودش دفاع کنه. خب این برای پلیس ها خیلی عجیبه، چون تو کاراگاه نیستی، تو از کجا میدونی چیزی سلف دیفنس بوده یا نبوده؟ از کجا انقدر با جزئیات و با اطمینان داری حرف میزنی؟ ولی حالا ما به همه اینا خواهیم رسید. در ادامه بازجویی وقتی کاراگاه ها
ها شروع کردن سوالات بیشتر پرسیدن از پت راجع به این که ببین وقت دکتر تو خیلی وقت بود تموم شده بود، تو چرا توی اون لوکیشن بودی، چرا دقیقاً دم مطب دکتر نبودی و چنین سوالهایی. پت یهو قش کرد. آمبولانس خبر کردن، اما خب دیدن که هیچ مشکل پزشکی و مریضی نداره و دکترها نفهمیدن برای چی قش کرده. ما میدونیم برای چی قش کرده، ما اخلاق پت رو میشناسیم، اما خب به ماچ. حالا تو همین خط زمانی مأمورهای پلیس دارن در به در دنبال تام میگردن. حدود ساعت 1 نصف شب به پلیس ها خبر میدن که تام توی مزرعه خودشونه و پلیس میریزه توی اون مزرعه، تام رو دستگیر میکنن. تام بدون هیچ به قولی مقاومتی خودش رو تسلیم پلیس میکنه و همه با همراهی اداره پلیس میشن. تو مسیری که میخواستن به اداره پلیس برسن شروع میکنن از تام بازجویی کردن و بهش یادآوری میکنن که ببین ما به خاطر این تو رو دستگیر کردیم که تو مظنون به قتل مادر و پدرت هستی. و تام جواب داد که این مسخره ترین چیزیه که میتونه وجود داشته باشه. تام میگه که من پدر و مادرمو نکشتم و من اصلا اونجا نبودم. میگه اون کسی که خیلی ترسیده بود من بودم، چون آخرین باری که پدرم رو دیده بودم پدرم والتر بهم گفته بود ببین من اگر هر جا ببینمت همونجا در جا میکشمت. از تام میپرسن که چرا پت توی اون پوینتی بودش که ما بین کرایم سین و مطب دکترش بود، اگر که قرار بود برگردی پیشش تو اصلا چرا دوباره برنگشتی، چرا رفتی خونه؟ تام هم در جواب میگه به خاطر اینکه من و پت اون روز توی ماشین با هم دعوامون شد و خب منم در نهایت تصمیم گرفتم دوباره نرم پیش پت که ذره آروم شم و با هیچ هایک کردن رفتم خونه. تام میرسه توی اداره پلیس و پت تا تام رو میبینه شروع میکنه به گریه کردن، همین جوری اشکاش بیوقفه میومد و به تام نان استاپ میگفت بگو که تو این کارو نکردی، بگو که تو شلیک نکردی. تام یه ذره به پت نگاه میکنه، یکم مکس میکنه و بعد میگه که من این قتل رو انجام ندادم. اما خب کاراگاه‌ها داستان‌های پت و تام رو نمیتونستن باور کنن. از اون طرف مدارک کافی برای اینکه پت رو بخوان نگه دارن نداشتن، پس پت رو آزاد میکنن و تام میمونه. اواسط اکتبر 1974 دادگاه تام برای قتل درجه 1 مادر و پدرش شروع شد. دادستان رو به هیئت منصفه میگه درسته که ما مدارک خیلی محکمی نداریم برای این قتل، اما تام تنها کسی بوده که موتیو این رو داشته که بخواد خانواده‌اش رو به قتل برسونه. تام از اینکه مادر و پدرش طردش کرده بودن عصبانی بود، از اینکه همسرش رو قبول نکرده بودن ناراحت بود. بعدش هم که کلی بحث دیگه بینشون پیش اومده. حتی عروسشون میاد توی دادگاه و یک شهادتی میده، میگه که من روز قتل صدای تام رو از زیر زمین شنیدم. تام به هیچ عنوان توی دادگاهاش قبول نمیکرد که این قتل رو انجام داده، اما چیزی که توی دادگاهاش خیلی عجیب بود و میخوام بهش اشاره کنم رفتار پت بود. پت مدام تو حرفای وکلای تام دخالت میکرد، برای هیئت منصفه قیافه میگرفت، واکنش‌های اغراق‌آمیز نشون میداد و حتی چندین و چند بار تو راهروی دادگاه قش کرد. چون وضعیت پرونده تام خیلی خراب بود، وکیلاش بهش پیشنهاد دادن که ببین تو بیا قتل رو قبول کن و بگو دفاع از خودم بوده، اینجوری حکم خیلی کمتری میگیری. اگه اینو قبول نکنی به احتمال زیاد تو رو به خاطر قتل عمد محاکمه میکنن و حکمت خیلی سنگین‌تر میشه و دیگه کاری از دستمون بر نمیاد. ولی پت به شدت با این حرف مخالفت کرد. رو به تام و وکلای تام گفت من میدونم که تام این قتل رو انجام نداده و به هیچ عنوان نباید زیر بار کاری بره که انجام نداده و ببین تام من تا انتها پشتت میمونم، تو نباید کاری که نکردی رو قبول کنی. و اینجا مهمه باز دوباره یک چیزی رو بهتون یادآوری کنم. تام داشت میدید که پت تنها کسیه که همه جوره پشتشه و اینجوری بهش تلقین شده بود که پت تنها آدمیه که تو کل این دنیا منو دوست داره. پت به وکلای تام گفت هیچ اثر انگشت یا مویی روی اسلحه قتل یا تو زیر زمین نبود و موقع دستگیری هم هیچ خونی روی لباس تام پیدا نشده بود، پس باخت ندید. اما تیم دفاعش گفتن مشکل اینه که 3 تا شاهد وجود داره که تام رو همون اطراف دیدن که یکی از این شاهدین یک مأمور پلیس بوده و واقعا نمیشه شهادت یک مأمور پلیس رو زیر سوال برد. 18 اکتبر بعد از فقط 2 ساعت مشورت هیئت منصفه تام رو برای 2 فقره قتل درجه 1 گناهکار شناختن. تام به 2 تا حبس ابد محکوم شد و حالا که همسر پت به خاطر قتل مادر و پدرش افتاده زندان، پت باید بره و با مادر بزرگ پدر بزرگ تام زندگی کنه، یعنی نونا و پا.
نونا به خاطر یک سکته‌ای که چند وقت پیش کرده بود تا حدی فلج شده بود و باید از ویلچر استفاده می‌کرد و پا با عشق و علاقه از نونا مراقبت می‌کرد و همه کارا رو براش انجام میداد. میدونید از این خانم و آقاهای مسن گوگولی بودن و به طرز عجیبی درست از موقعی که پت پاشو گذاشت تو مزرعه مادر بزرگ پدر بزرگ تام چندین و چند آتش سوزی مختلف اتفاق افتاد. این آتش سوزی ها جان انسانی رو نگرفت، اما خب باعث شد چند تا از حیوانات توی مزرعه از دنیا برن و خسارت خیلی زیادی هم به بار بیاد. بعد از یه مدت مشخص شد که پت یک چک بیمه $5000 رو نقد کرده که خب این خیلی عجیبه. ببینید مبلغ $5000 برای اون زمان مبلغ واقعا زیادی بود، اما اون مزرعه تا قبل از ورود پت به خودش یک بار هم آتیش ندیده بود و الان که پت پاشو گذاشته توی این مزرعه این همه آتش سوزی اتفاق افتاده و خب حالا میگیم اوکی اتفاقه. چرا پت باید این چک رو این بیمه رو برداره؟ چون اون مزرعه اصلا متعلق به پت نبود. اما بچه‌ها رفتارهای عجیب پت همچنان ادامه داشت. خودش رو یه سره به مریضی میزد، خیلی وقتها تایماش رو با دکترهای مختلف میگذروند و واقعا برای دکتر رفتن و دکتر اومدن پیشش هزینه میکرد و حالتی شده بود که میگفت من نمیتونم راه برم، مدام تو بدنم تو پاهام درد دارم و این درد انقدر زیاده که من هم باید مثل نونا از ویلچر استفاده کنم. اکثر مواقع هم به طرز عجیبی وقتهایی درداش زیاد میشد و میگفت باید برام ویلچر بیارید و از ویلچر استفاده کنم که درست چند روز بعد قرار بود بره زندان و تام رو ملاقات کنه. واقعا مشخص نیست حرفایی که پت میزد، دردهایی که میگفت دارم واقعی بود یا نه. خب ما میدونیم پت کلن آدمی بود که خیلی تمرز میکرد و خیلی از مریضی هایی که دربارشون حرف میزد رو اصلا نداشت، اما از اون طرف هم گاهی یه سری مشکلات واقعی فیزیکی داشت و به خاطرشون برای مدتی توی بیمارستان بستری شده بود. از اون طرف هم نمیشه گفت که این کارا رو میکرد که نره ملاقات تام، چون با هر وضعیتی که داشت بازم میرفت و تام رو میدید. هیچ وقت هم جلسات ملاقات رو از دست نمیداد، همیشه میرفت تام و زندان میدید. اگه میخواست از مریضیاش بهونه بسازه که تامو نبینه، با اون حال بعدش هم نباید میرفت. پس تنها حدسی که میشه زد اینه که یا واقعا چیزیش نبوده و فقط دوست داشته با نشون دادن مریضی جلب توجه کنه، یا اگه مشکلی داشته اونقدر را که نشون میداده اوضاعش خراب نبوده. اما ملاقات کردناش توی زندان هم برای همه اذیت کننده بود. پت زندانبانا رو با رفتارش دیوونه کرده بود و جلوی انتقال تام به یک زندان دیگر رو گرفت و این زندان دیگه که داریم ازش صحبت میکنیم چند ساعت دورتر از این زندانی بود که در حال حاضر تام داخلشه، اما یک جای خیلی بهتری بود. فضای زندان بهتر بود، تام میتونست یک حرفه‌ای یاد بگیره، زندگی بهتری توی زندان داشته باشه. اما پت فقط و فقط به خودش فکر میکرد، انقدر خودخواه بود و اصلا براش مهم نبود که همسر من درسته چند ساعت دورتر میشه ولی میره یه زندان بهتر. اینطوری بودش که نه، اگه بره یه زندان بهتر من چند ساعت مسیرم ازش دور میشه و برام مهم نیست تو زندان بده بمون، اما من راحت تر بیام و تو رو ملاقات کنم. صحبت از ملاقات‌های پت با تام شد توی زندان و یه سری چیزای جالب از این ملاقات‌ها بعدن اومد بیرون. پت تمام صحبت‌ها و مکالماتش با تام رو ضبط می‌کرد و این نوارها رو نگه داشته بود و این نوارها رو بعد از مدتی میده دست دخترش و خب این نوارها بعدها سر از اخبار و این ور اون ور در میارن که من الان میخوام به چند تا از این نوارها اشاره کنم که تو اون خط زمانی که پت میرفت تام رو ملاقات میکرد چه حرفهایی بینشون رد و بدل میشد. مهمترینش یک نواریه که توی اون پت مشخص بود با خودش سم برده زندان تا یواشکی بده به تام و ازش خواسته بود که این سم رو بخور و خودت رو بخور. پت بهش گفته بود این تنها راهیه که ما میتونیم با هم باشیم، تنها راه اینه که جفتمون مرده باشیم. تو این سم رو توی زندان بخور، منم به محض اینکه رسیدم پارکینگ سم رو میخورم و هر دو با هم میمیریم. و فقط یک بار نبود که از تام خواسته بود تا سم بخوره و کنه، بلکه بارها و بارها تشویقش کرده بود به اینکه جون خودش رو بگیره. توی یک نوار دیگه تام به پت گفته بودش که من تو رو بیشتر از هر چیزی توی این دنیا دوست دارم و پت جوابی که بهش میده خیلی عجیب بود. پت در جواب میگه تو منو بیشتر از هر کس دیگه توی دنیا دوست داری؟ آره درسته، اما نمیتونی بگی منو بیشتر از هر چیز دیگه توی دنیا دوست داری، چون تو جون تو بیشتر از من دوست داری. اگر غیر از این بود
سمو میخوردی و خودتو میکشتی. خب این واقعا عجیبه، اینکه یک نفر داره یک نفر دیگر رو تشویق میکنه، اونم نه یک بار بلکه چند بار، به اینکه جون خودش رو بگیره. اما فکر میکنم همه ما سر این موضوع با هم توافق داریم که پت هیچ برنامه‌ای برای کشتن خودش نداشت. پس چرا انقدر به تام اصرار میکرد که خودشو تام که تو زندان بود و اصلا دستش به پت نمیرسید؟ به خاطر اینکه برای پت مردن تام سود و منفعت داشت. بریم به اوایل سال 1976 که پدر بزرگ تام دچار حمله قلبی شد و دیگه نمیتونست مثل قبل از نونا مراقبت کنه. الان این زن و مرد مسن بیشتر از هر زمان دیگه‌ای به پت نیاز داشتن و پت برای اولین بار توی زندگی بزرگسالی شروع کرد شام درست کردن. کلاً پت معروف بود به اینکه هیچ وقت آشپزی نمیکنه، ولی الان پت مجبور بود کاملاً از و نونا مراقبت کنه و آروم آروم شروع کرد به راضی کردنشون تا بهش وکالتنامه‌ای بدن که اختیار همه چیز رو بتونه داشته باشه. بعدش هم کمکشون کرد تا وصیت‌نامه هاشون رو بتونن تغییر بدن. اونا دخترشون رو از توی اون وصیت‌نامه کاملاً خط زدن و تام رو گذاشتن که تمام دارایی‌ها بهش برسه. و ما داریم از دارایی‌های صحبت می‌کنیم که بین 100 تا 200 هزار دلار اون زمانه. خب این پول اونقدری بود اون زمان که پت بتونه به زندگی رویایی که همیشه توی ذهنش توی کتاب‌هایی که میخون واسه خودش رویا پردازی میکرد برسه. اما چیزی که و نونا اصلا خبر نداشتن این بود که چون تام توی زندانه نمیتونه دارایی‌ها رو کنترل کنه و این یعنی پت میخواست کنترل کامل همه چیز رو تو دستش بگیره. تا اینکه باز چند روز دیگه بزنیم جلو، پت به دکتر خانوادگیشون زنگ میزنه و میگه که پای 70 خورده ای ساله رو نمیتونه بیدار کنه. 79 ساله. دکتر وقتی میرسه پا رو توی حالت کما پیدا میکنه و وقتی از پت میپرسه چی شده، پت یک قوطی ویسکی نشون میده، میگه که اینها یه مش قرص خورد، بعدم یه عالمه ویسکی روش خورد و خب وضعیتش اینجوری شده. حتی یک حرف عجیبی به اون دکتر میزنه، میگه که قبل از اینکه کامل از هوش بره من دیدم که پا سعی داشت نونا رو خفه کنه. من کسی بودم که نونا رو نجات دادم. خب این ادعا واقعا از عقل دوره، چون ببینید همه میدونستن که پا دیوانه‌وار عاشق نونا بود. همه هزاران بار دیده بودن که توی تمام این سالها پا چه جوری با عشق از نونا مراقبت کرده بود. هر روز حمومش میکرد، دستشویی میبردش، لباساشو عوض میکرد، بهش غذا میداد، باهاش حرف میزد و هیچکی نمیتونست باور کنه که پا میخواسته نونا رو خفه کنه. anyways پا رفته تو بیمارستان، بستری شده و یک هفته توی کما مونده. اما دخترشون اصلاً ادعاهای پت رو نمیتونست باور کنه. گفت پدر من اصلا ویسکی نمیخورد. حتی از قرص و دارو هم فراری بود و به زور یه سری از قرصا رو میخورد. برای همین از بیمارستان خواست تا از پدرش تست مسمومیت بگیرن. تست میگیرن، 15 روز بعد آزمایش‌ها نشون داد که مقدار کشنده‌ای از آرسنیک تو بدن پا هست و حتی متوجه شدن که پا برای مدت زیادی تحت این مسمومیت قرار گرفته بوده. میدونی میخوام بگم یکی دو بار نبوده. فقط دخترشون به شدت میترسه از اینکه نکنه مادر 73 سالش یعنی نونا هم مسموم شده باشه. چون ببینید با اینکه نونا تا حدی فلج بود اما همیشه بیدار و هوشیار بود، اما حالا اخیراً تمام مدت خواب بود و وقتی دخترش میرفت دیدنش به زور متوجه اطرافش میشد، انگار اصلا هوشیاری نداشت. واسه همین دخترشون یه روز وارد خونه میشه، به زور وارد خونه میشه، چون پت حتی اجازه نمیداد که دخترشون بیاد و این زن و مرد رو ببینه. نونا رو با داد و بیداد و دعوا برمیداره، میبره بیمارستان تا آزمایش و بررسی روش انجام بدن. و ببینید پت هر کاری که میتونست و از دستش برمیومد کرد که جلوی این اتفاق رو بگیره، اما موفق نشد و این خودش به تنهایی بسیار عجیبه. یک نفری میخواد مادر مسنش رو برداره و ببره روش آزمایش انجام بده. تو برای چی باید بالا پایین بپری بگی نه نبرش؟ اصلا تو خودت باید استقبال کنی از این موضوع. چرا باید جلوشو بگیری؟ because بعد از اینکه از نونا هم آزمایش گرفتن متوجه شدن که سطح خیلی خطرناکی از آرسنیک تو بدن اون هم وجود داشته. حتی اون شیشه کوچیکی که پت به پزشک نشون داده بود و گفته بود که پا این از تو این شیشه مشروب خورده، اون رو هم میبرن آزمایشش میکنن و وقتی که آزمایش ها انجام شد دیدن تو اون شیشه ویسکی هم مقدار خیلی زیادی سم بوده. ببینید در واقع مقدار خیلی زیادی آرسنیک توش پیدا کردن اما اصلا ویسکی توش پیدا نکردن و همه اینا داره نشون میده که فقط و فقط یک نفر این زن و مرد مسن رو مسموم کرده بوده.
و اون یک نفر هم کسی نبوده جز پت. همین شد که روی پت بیشتر زوم شدن و وکیل خانوادگی پاونونا اومد وصیت‌نامه ها رو بررسی کرد و متوجه شد که تمام این مدارک توسط پت دستکاری شده. حالا از کجا فهمید دستکاری شده؟ چون یه سری ایرادهایی توشون پیدا کرد، مثل ایرادهای تاریخی. یعنی قشنگ معلوم بود که پت این مدارک رو جعل کرده و یا اون زن و مرد مسن رو مجبور کرده که یه سری امضاهایی بزنن و یه سری کارهایی انجام بدن که بعدها بر اساس چیزهای دیگه‌ای که ثبت شده این تاریخ‌ها با هم همخونی نداشته. ما رسیدیم به آگوست 1976 و پت به 2 فقره اقدام به قتل متهم شده. دادگاه‌های پت تقریباً جنجالی بود و من میخوام یک خلاصه‌ای ازش بهتون بگم. خلاصش این بود که انقدر مدرک بر علیه این زن وجود داشت که تیم دفاعش به هر شاخه‌ای که می‌خواستن چنگ بزنن و سعی کنن که پت رو از این اتهامات کنار بکشن موفق نمی‌شدن. 6 می بعد از 8 ساعت مشورت هیئت منصفه پت رو برای 2 فقره اقدام به قتل گناهکار شناخت. 10 روز بعد توی دادگاه بعدی بهش 2 تا حبس 10 ساله پشت سر هم متوالی دادن که خب بیشترین مجازات برای اون جرمی بود که پت انجام داده بود. پت میره به زندان و تو همون سال اولی که زندان بود تام از پت طلاق میگیره. بالاخره به این نتیجه میرسه که این زن برای من مناسب نیست و این زن خیلی خطرناکه و این زن رد فلگ های زیادی داره. اما پت توی زندان چی کار میکنه؟ از همون لحظه اولی که میرسه انقدر تجدید نظر میزنه که بالاخره یکی از تجدید نظرهاشو شروع میکنن بررسی کردن، اونم با کمک مادرش. این تجدید نظر بر این اساس بود که پت مجنونه و مشکل روانی داره و مادرش هم اومده بود و میگفت من یکی از شاهدهای اصلی هستم، من تمام مدت دیده بودم که پت دیوونه و خله. میگه که پت تا حالا چندین و چند بار اقدام کرده بود به اینکه جون خودش رو بگیره، درباره اون قش کردنهای الکیش صحبت میکنه، درباره تظاهر کردنش به بیماری‌های مختلف حرف میزنه و همه اینا از زبون مادرش شده بود سندی که نشون بده دخترش سلامت روان نداره و دادگاه عادلانه‌ای براش به خاطر سلامت روانش برگزار نشده. و مارگورایت تا حالا این ماجرا رو، این داستان‌ها رو به کسی نگفته بود. تا حالا نگفته بود که میدونه که دخترش داره الکی خودش رو به قش کردن میزنه، میدونه که دخترش الکی خودش رو به مریضی میزنه. اما خب الان که فهمیده بود این راه میتونه تنها راهی باشه که پت رو از زندان آزاد کنه و نجات بده، اومده بود و داشت این چیزها رو میگفت که بتونن این تجدید نظر رو برای دخترش قبول کنن. مارگورایت جلوی بقیه، جلوی هیئت منصفه گفت به نظر من کسی که بتونه این کارها رو بکنه و این بلاها رو سر خودش بیاره و اینقدر به مریضی تظاهر کنه قطعا روان ناسالمی داره و خب برای این آدم دادگاه‌های عادلانه‌ای برگزار نکردید. میگه من بارها دیده بودم که دخترم قرصای اعصاب زیادی مصرف می‌کرده و حتی برای مدتی اعتیاد داشته به این قرصا. اما با وجود تمام این حواشی که مارگورایت مادر پت راه انداخت، باز هم درخواست تجدید نظر پت رد شد. دلیلش هم این بود که گفتن این زن در طول تمام دادگاهاش کاملا سالم و عاقل به نظر می رسیده و آدمی که سلامت عقل داره اتفاقا میتونه انقدر برنامه‌ریزی های دقیق انجام بده برای مسموم کردن 2 نفر دیگه و بالا کشیدن مال و اموالشون. پس از نظر قانون پت هر چیزی بود به جز بیمار روانی، چون خیلی خوب میدونست داره چی کار میکنه. البته قبول داشتن که پت یک سندرومی داره به اسم مونچاوسن سیندروم که خب این سندروم با خودآزاری فرق داره و یک توضیحی بهتون بدم. اونایی که این سندروم رو دارن خودشونو مریض نشون میدن، چون از این که مریض بشن و بقیه بهشون توجه کنن لذت میبرن. این افراد به شدت تشنه جلب توجه هستن و عاشق این هستن که نقش بیمار رو بازی کنن تا بقیه براشون قصه بخورن و مراقبشون باشن. خیلی وقتا این افراد از این دکتر به اون دکتر میرن و داستانهای دروغ تعریف میکنن تا بتونن ثابت کنن که بیمارن. اما خب این سندروم به خودی خود باعث نشدش که پت رو از زندان آزاد کنن. ولی بیایید حالا از دوران محکومیتش بگیم. پت تبدیل شد به یک زندانی نمونه، شاد، خوش برخورد و عزیز دردونه نگهبانها. همین رفتارش هم باعث شد که توی زندان بهش اجازه بدن که از زندانی‌های مسن توی زندان نگهداری کنه و این دومین کیسیه که ما داریم توی این چند ماه اخیر با هم بررسی می‌کنیم که یکی
افراد سالمند رو کشته یا تلاش داشته که بکشتشون و میفته زندان و تو زندان بازم وظیفه‌ای که بهش میدن اینه که از افراد سالمند نگهداری کن. خیلی عجیبه، واقعا نمیدونم چرا. به هر حال توی نوامبر 1984 بعد از گذروندن کمتر از نصف محکومیتش، پت آزادی مشروط گرفت و آزاد شد. میره با خانواده‌اش زندگی میکنه چون جای دیگه نداشت، اما خب طولی نمیکشه که چند وقت بعدش دوباره پاش به دادگاه باز میشه، اونم باز به خاطر مسموم کردن یک فرد مسن دیگه. حالا بذارید داستانو از موقعی که از زندان آزاد شد تعریف کنم تا ببینیم چی میشه که دوباره پاش به دادگاه و زندان باز میشه. گفتم که وقتی پت از زندان اومد بیرون، میره تا با مادر و پدرش زندگی کنه. اونا بهش توی طبقه بالای خونهشون یک اتاقی رو میدن، در واقع 2 تا اتاق میدن. یه دونه از این اتاقا یک حموم خصوصی هم داشت و اون یکی اتاق هم دقیقاً چسبیده بود به همون اتاق پت. یه اتاق کوچیک‌تری بود برای کالکشن عروسکاش. حالا ماجرای این عروسک‌هاش چیه؟ پت عروسک میساخت و اونا رو توی فلی مارکتس میفروخت و بچه‌ها خیلی از عروسک‌هایی که میساخت واقعا کریپی بودن. یعنی اگر در کمد اتاق پت رو باز می‌کردین، یه مش تیکه تیکه عروسک پیدا می‌کردین که خب خیلی وایب عجیب و ترسناکی داشتن. حالا توی همین خط زمانی مارگو رایت نتیجهش که اسمش اشلین بود رو برای یک مدتی تصمیم میگیره پیش خودش نگه داره و پت اصلاً از این بچه خوشش نمی اومد. نمیدونیم چرا، اما به شدت به این بچه حسودی میکرد. به مادرش رسما گفت من دلم نمیخواد اشلین هم توی این خونه زندگی کنه، با ما باشه. و مادرش برای اولین بار زد توی پوز پت. برای اولین بار بهش نگفت، بهش گفت که اشلین قراره با ما زندگی کنه تا هر وقتی که ما دلمون بخواد، فعلا قراره پیش ما بمونه و من نمیتونم حرف تو رو گوش کنم. خب این همون مادری بود که از بچگی یک سر پت هرچی میگفت بله چشم، هرچی تو بگی، هرچی میخوای من برات فراهم میکنم و یک عشق بی حد و اندازه‌ای به پت نشون داده بود. همون مادری که خیلی پت رو لوس کرده بود و باعث شده بود که پت این مدلی بشه که حتی خیلی وقتا خیلی چیزها رو با پرخاشگری به دست بیاره، هرچند حرفاش غیر منطقی باشه. همیشه عادت کرده بود که همه اطرافیان من، به ویژه مادرم، باید هر کاری که میگم رو برای من با چشم بسته انجام بدن. و حالا برای اولین بار داشت جلوی پت وای میساد و بهش نمیگفت. این چیزی که میخوام بگم ربطی به کیس نداره، اما دوست دارم اینجا تو ویدیو بمونه. میدونستید خیلی وقتا که من دارم برای شما حرف میزنم، مستر چارلی فکر میکنه دارم برای اون داستان تعریف میکنم، چون یه وقتا که من میرم حموم یا یه وقتا که وقت خوابش عادت داره مثلا میاد پشت در حموم میشینه، به من نگاه میکنه، میخواد براش داستان تعریف کنم. یا خیلی از شبا وقت خوابش میاد کنار تخت من یا حتی میاد بالای تخت من تا براش قصه بگم. و موقع ریکورد ویدیو هم فکر میکنه که دارم برای اون قصه تعریف میکنم. پت برای اینکه کمتر توی اون خونه باشه و کمتر هرس بخوره، یک رزومه جعلی درست میکنه تا بتونه به عنوان پرستار بره و تو خونه بقیه کار کنه. اتفاقا یک زوج سرشناسی رو پیدا میکنه به اسم جیمی و بتی. جیمی و بتی یک زوج مسنی بودن که از سال 1933 با هم ازدواج کرده بودن. واقعا هم خانواده درست حسابی و محترمی بودن. جیمی مدیر اجرایی توی صنعت برق بود و بتی یک فارغ التحصیل ممتاز از دانشگاه. بتی شغل خاصی نداشت، اما خب بیشتر وقتش رو به عنوان عضو داوطلب توی سازمان‌های مختلف وقت می‌گذرون و کار می‌کرد. این زوج خیلی پولدار بودن و بی نهایت هم عاشق هم بودن. پت به دروغ بهشون گفت که من توی دوران آرمی تونستم مدرک پرستاری بگیرم و خب یه سری مدارک جعلی بهشون نشون داد. این زن و شوهر هم چون که توی ظاهر متوجه شدن که پت خیلی زن مهربونیه، میدونید یه حالتی پیگیر این مدارکش نشدن. پت خیلی خوش برخورد بود، خیلی خوش زبون بود و خب این باعث میشد که آدم‌ها خیلی راحت بتونن باورش کنن. اما کمتر از 1 سال کار کردن پت برای اون خانواده، جیمی جونش رو از دست داد. حالا بریم یه نگاهی بندازیم به اینکه وقتی پت داشت توی اون خونه به عنوان پرستار کار میکرد چه اتفاقایی افتاده. پت با اینکه فقط یه پرستار بود، یه جورایی تمام امورات خونه رو گرفته بود دستش. زیرا به خیلی از کارگرا رو میزد تا اخراج شن، یا وسایلی که گم میشد رو مینداخت کردن اونا، وسایلی که احتمال خیلی زیاد خودش برداشته بود. به دروغ میگفت فلان کارگر یا فلان پرستار وسایل رو برداشته و باعث میشد که کارشون رو از دست بدن. به قولی برای همه پاپوش درست میکرد و باعث میشد نیروهای اون خونه همینطوری کمتر و کمتر بشن و خیلی ها از موقع ورود پت توی اون خونه اخراج شده
بودن. به بهانه این که من پرستارتونم، من حرفه‌ایم و صلاحتون رو میخوام، جیمی و بتی رو از هم جدا کرده بود و این دقیقاً همون کاریه که قبلاً با مادر بزرگ و پدر بزرگ تام هم کرده بود. قبل از اینکه پت وارد زندگی این زوج مسن بشه، همه میگفتن جیمی و بتی زوجهای بسیار سرحالی بودن، با اینکه خب مسن بودن اما بسیار سرحال و سرپا بودن. همیشه بیدار بودن، همیشه فعال بودن. اما درست از بعد از اومدن پت به خونه‌شون، این زن و شوهر یک سره میخوابیدن و هر وقت هم از پت میپرسیدن که مثلا بتی کجاست، جیمی کجاست، پت بهشون میگفت الان خوابیدن، الان نباید مزاحمشون شیم، سنشون بالاه، به خواب نیاز دارن. اما موضوع اینه که پت داشت مدام به این زن و شوهر قرص‌های خواب میداد، اونم با دوزهای بسیار بسیار بالا، دوزهای زیاد، دوزهایی که اصلا نباید این میزانش مصرف شه چون میتونه خیلی خطرناک باشه. از اونجایی که این زوج پولدار بیشتر مواقع خواب بودن، پت شروع کرد به دزدیدن یه سری از لوازم خونه، مثل جواهرات، مثل یک ساعت خیلی گرون رولکس، مثل کلی عتیقه و خیلی وسایل دیگه. خب ما عقب‌تر اشاره کردیم که درست چند ماه بعد از کار کردن پت توی اون خونه، جیمی جونش رو از دست میده. اوایل سال 1989، چند ماه بعد از مرگ جیمی، پسر خانواده که اسمش جیم بود و اسمشون رو با هم قاطی نکنید، پدرش جیمی بود، خودش جیمه، یه حالتی به دلش بد میافته و نگران وضعیت سلامتی مادرش میشه. تصمیم میگیره که بیاد و سرزده به مادرش و حالا این پرستاری که توی خونه است یه سری بزنه، یه چکاپی انجام بده. موقعی که رسید دقیقاً وقت ناهار مادرش بود و دید که پت پرستار خونه داره به مادرش ناهار میده و همون موقع جیم توی سالاد مادرش یک قرص پیدا میکنه. خیلی مشکوک میشه اما به روی پت نمیاره. با خودش این فکر رو میکنه که اگر واقعاً پت در حال مسموم کردن خانواده من باشه و دلیل مرگ پدرم هم این پرستار باشه، پس این زن یک قاتله و میتونه خطرناک باشه. پس بهترین راهکار اینه که من به رو خودم نیارم. از پت بابت تمام زحمتایی که داره میکشه تشکر میکنه و بهش میگه که من میخوام مامانمو ببرم یه دوری بزنیم بیرون. به بهانه دور زدن مادرش رو از خونه میاره بیرون، اما در واقع میبرتش بیمارستان تا روی مادرش آزمایش انجام بدن. و خیلی خوب شد که این کارو کرد، چون نتایج آزمایش نشون میداد که بدن بتی پر از قرص خواب آور بوده. ببینید پت انقدر به این زن قرص‌های خواب آور داده بود که تقریباً توی یک حالت کمایی بود، توی حالت نه بیهوشی کامل ولی خب اصلا هوشیاری هم نداشت و معلوم نبود که آیا به جیمی هم همون جوری قرص داده و باعث مرگ جیمی شده یا نه، چون تا قبل از اینکه کسی بفهمه دقیقاً پت داره چیکار میکنه جسد جیمی رو سوزونده بودن و درسته که از خاکستر جیمی میتونستن آزمایش بگیرن و بفهمن که آیا مسموم شده بوده یا نه، اما خانواده‌اش نمیخواستن این کارو بکنن. خانواده‌اش حالتی بودن که این بی احترامی به پدرمونه، به خاکستر پدرمونه. جیم همون روز وقتی که جواب آزمایش‌های مادرش رو فهمید، پت رو اخراج کرد و بلافاصله رفت پیش پلیس و از پت شکایت کرد و یک پرونده بر علیهش باز کرد. اما خب چیز زیادی برای پیگیری وجود نداشت. میدونین منظورم اینه اون لحظه پلیس نتونست بیاد و به پت دست بند بزنه، چون هیچ چیز قطعی نبود که نشون بده اگر هم این زن و شوهر در حال مسموم شدن بودن پت این کارو کرده. اما همین شکایت باعث شد که روی پت بیشتر زوم شن و تحقیقات بیشتری روش انجام بدن و بعد از یه مدت تحقیق بیشتر متوجه شدن که احتمالاً مرگ جیمی هم زیر سر پت بوده و نه تنها پت به احتمال زیاد جیمی رو کشته بوده، بلکه میتونسته مظنون قتل مادر و پدر تام هم باشه. بعد از اینکه تحقیقاتشون کامل شد، 18 اپریل 1991 پت رو دستگیر میکنن به جرم حمله شدید با قصد قتل، 2 فقره سرقت، 2 فقره تهیه غیرقانونی مواد مخدر و همینطور پرستاری بدون جواز واقعی. حالا یادتونه موقعی که تام رو دستگیر کرده بودن به اتهام قتل پدر و مادرش و توی دادگاه بود، عروسشون اومد و یک شهادتی بر علیه تام داد. عروسشون اومد و چی گفت که من تام رو صداش رو شنیدم از تو زیر زمین خونه. در طی تحقیقات پلیس متوجه شدن که عروسشون دروغ گفته بوده و فقط چون از تام خوشش نمی اومده شهادت دروغ داده. حالا ما نمیدونیم که چه حکمی هم به عروسشون دادن، چون خب چنین شهادت‌های دروغی توی دادگاه تبعات خیلی سنگینی داره. من اون نتونستم پیدا کنم، اما مهم اینه که اون صدای تام رو اون روز از زیر زمین نشنیده بود. و ببینید وقتی یک پرونده
قدیمی میشه و یک تایمی ازش میگذره، مخصوصا پرونده‌ای که بسته شده بوده و حالا دوباره میخواد باز شه، اثبات کردن جرم توی چنین پرونده‌هایی خیلی سخت‌تر میشه و خب مدارک هم بر علیه پت اونقدری قوی نبود که بشه توی دادگاه مثلا 100% مطمئن شد که دادستانی کیس رو میبره. برای همین دادستانی تصمیم گرفت که یک پیشنهاد توافق به پت بده. این توافق شامل حال این میشد که پت به تمام اتهامات اعتراف کنه، اتهاماتی مثل اتهاماتی که مربوط به جیمی و بتی بود و در عوض حبس 8 ساله بگیره. این فعلا بهترین چیز بود برای اینکه بتونن این زن رو بندازن زندان و تحقیقات بیشتری روی کیس های قبلی انجام بدن. پت این توافق رو قبول میکنه و مجدد میره زندان تا 8 سال دیگه‌اش رو بگذرونه. حالا که پت چند تا محکومیت برای اقدام به قتل تو پروندهش داشت، مقامات تصمیم گرفتن برن سراغ تام و باهاش حرف بزنن. اما خب تام دیگه زندان نبود. تام 2 سال قبل آزادی مشروط گرفته بود و حالا تام برای اولین بار حقیقت رو درباره اتفاقاتی که اون شب سال 1974 برای مادر و پدرش افتاد تعریف میکنه. من میخوام حرفاشو خلاصه کنم، اما خب حرفاش خیلی مهمه. تام میگه که اون شبی که قتل اتفاق افتاد، پت هم به مادر و پدر تام گفته بود که تام میخواد بیاد و یک خطری براتون به وجود بیاره، آماده باشید، و هم به تام این حرفو زده بود که مادر و پدرت میخوان بیان تو رو بکشن و حواست باشه اسلحه داشته باش. تام اون شب رفته بود خونه خانواده‌اش، اما خب اونا آماده بودن، اسلحه دستشون داشتن، چون اونا هم انتظار داشتن که تام برای کشتن ما اومده. تام هم انتظار داشت که مادر و پدرم میخوان منو بکشن و همین ماجرا باعث شد که همزمان با همدیگه شلیک کنن. اول مادرش شلیک میکنه، تیرش خطا میره، تام بهش شلیک میکنه، تیرش میخوره به مادرش. بعدش پدرش والتر به تام شلیک میکنه، اونم چندین و چند تیر، اما باز هم خطا میره و تام موفق میشه والتر رو بکشه. به کاراگاه‌ها گفت طول کشید، اما من بالاخره فهمیدم، به مرور زمان فهمیدم که پت تمام این اتفاقها رو دستکاری کرده بود. فهمیدم که پت راجب پدرم که گفته بود اومده آلت نمایی کرده دروغ گفته بود و کلا تمام حرفهای پت دروغ بوده. و دقت کنید که اگر تام در طول دادگاهاش میگفت که پت چنین حرفی زده و چنین نقشه‌ای کشیده، قطعاً به احتمال زیاد پت هم یک حکمی میگرفت. چون ما تو پرونده‌های جنایی اینو بررسی کردیم تو کیس‌های قبلی. مهم این نیست که فقط یک نفر یکی رو بکشه. اگر یک نفر دیگه دستور قتل داده باشه یا برنامه ریزی کرده باشه اما صرفاً قتل رو انجام نداده باشه، اون هم حکم‌های سنگینی میگیره. پت باعث و بانی تمام این مشکلات و قتل‌ها بود، اما خب خودش تنها آدمی نبود که مستقیم تیر و شلیک کرده باشه. پت کسی بود که تلفن و برق رو قطع کرده بود. برای همین هم ماشینش اونجا نزدیک کرایم سین دیده شده بود. اما سوالی که پیش میاد، چرا پت باید همچین چیزایی رو برنامه ریزی کنه؟ یعنی اینقدر از خانواده تام متنفر بود؟ نه، دلیلش تنفر نبود. دلیلش این بود که پت انتظار داشت هیچ کدوم از این 3 نفر از اون شرایط زنده بیرون نیان. بذارید براتون بیشتر توضیح بدم. پت یه تصور اشتباهی داشت که تام به عنوان تنها پسر خانواده پول پدر و مادرش رو قراره به ارث ببره و خب اگه اونا بمیرن و بعد هم تام بمیره، این پول به عنوان همسر تام که دیگه بازمانده است، تنها مثلا وارث خانواده است، میرسه به پت، در حالی که خانواده تام کلا اونو از ارث محروم کرده بودن. یعنی اینجوری با تام مشکل داشتن. anyways پت رفت زندان و توی اون چند سالی که زندان بود فهمید مادرش بر اثر سرطان از دنیا رفته و وقتی از زندان آزاد شد همچنان زندگی نرمالی نداشت. رفت سراغ کار توزیع و پخش مواد مخدر و داروهای غیرقانونی و حتی خودش هم شروع کرد به مصرف کردن این قرص ها و توی مارچ 2008 توی سن 70 سالگی به جرم توزیع قرص بازداشت شد. یعنی پت الان کاملا مسن شده ولی بازم دست از جنگولک بازی بر نمیداره. بچه‌ها وقتی دستگیرش کردن حدود 3700 تا قرص توی خونش داشت و با کمال پررویی به پلیس ها میگفت که این قرصا برای مصرف شخصی خودمه. اما خب پلیس نمیتونست باور کنه که یک نفر 3700 تا قرص رو برای مصرف شخصی خودش توی خونش داشته باشه. بیشتر تحقیق کردن و توی خونش کلی هم نسخه پیدا کردن. یعنی
برای دریافت این قرصا بیشتر مواقع رفته بود دکتر و واقعا نسخه داشت. میدونید چطوری؟ میرفت دکتر به دروغ میگفت حالم بده، فلان قرصو میخوام، این قرصو میخوام، اون قرصو میخوام. دکترها هم فکر نمیکردن یک خانم مسن گوگولی که انقدر شیرینه و خوش اخلاقه داره دروغ میگه. در نهایت چون برای بیشتر این قرصا واقعا نسخه داشت آزادش کردن. اما خب این از عجیب بودن ماجرا چیزی کم نمیکنه که یک نفر این تعداد قرص رو توی خونش داشته باشه و این همه بار رفته باشه دکتر فقط برای اینکه قرص بگیره، اونم به ادعای خودش برای مصرف شخصی. من فکر میکنم این قرصا رو توی مارکت سیاه به بقیه میفروخت. ولی خب حالا پت در نهایت توی سال 2020 توی سن 73 سالگی از دنیا میره و کلا از موقعی که از زندان اومد بیرون نه از تام دیگه خبری هست. توی رسانه ها من نتونستم هیچ چیزی پیدا کنم و خود پت هم دیگه حاشیه دیگه ای نداشت، حداقل به جز اون ماجرای 3700 تا قرص موضوع دیگه ای نبود که رسانه‌ای شده باشه و زندگیش رو یه جورایی در سایه داشت میبرد جلو. ممنون که با یک کیس جنایی دیگه با من همراه بودید. یادتون باشه حتما کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو هم لایک کنید چون خیلی خوشحالم میکنه این کار. و از تمام کامنت های پر محبتتون ممنونم. واقعا ممنونم که همیشه منو حمایت میکنید. با اینکه توی این پرونده چند تا قربانی داشتیم اما همونطوری که توجه کردید نتونستیم مثل همیشه بخش یاد بود رو نگه داریم توی کیس امروز بیاریم و برای چند ثانیه راجع به قربانی هامون صحبت کنیم. دلیلش هم اینه که اون شخصی که توی اعضای تیممونه و مسئوله که این بخش رو آماده کنه توی شرایطی در ایران داره به سر میبره که خب اینترنت نداره. ایران الان کاملا اینترنت ها قطعه. برای همین ما مجبور شدیم این بخش رو امروز توی این اپیزود حذف کنیم. بچه‌ها دلیل این که من این کیس رو انتخاب کردم این بود که کاراکتر پت خیلی برای من وایب عجیبی داشت. از همون سن پایین، از دوران کودکی، نوجوانی مهارت خیلی عجیبی توی دستکاری کردن ذهن بقیه داشت. انگار اصلا با این ویژگی به دنیا اومده بود. حتی جزو آدم‌هایی بود که هیچ وقت برای پارتنرهاش همسر خوبی نبود. نه تنها برای پارتنرهاش بلکه برای بچه‌هاش هم هیچ وقت مادر خوبی نبود. هیچ وقت مسئولیت بچه‌هاش رو به عهده نگرفت به عنوان یک سرپرست. همیشه باعث دردسر توی زندگیشون شده بود و جای اینا برعکس شده بود. یعنی بچه‌هاش یه سر میومدن و پت رو جمع جور می‌کردن. و به نظر من یک آدم باید خیلی توی دستکاری ذهنی و دروغ گفتن ماهر باشه که باعث بشه 3 نفر که نزدیکترین ها هستن توی یک خانواده به جون هم بیافتن، مثل مادر و پدر و یک پسر. باعث بشه که یک قتل بین اینا اتفاق بیفته، باعث بشه که این 3 نفر به هم شلیک کنن. و البته قتل هایی هم که خود پت انجام داده بود رو نباید فراموش کنیم. اینکه مدام اطرافیانش رو مسموم میکرد. من توی یک منبعی خوندم که حتی اعضای خانواده خودش رو چند بار مسموم کرده بود. یکی از اونا دختر و اون یکی خواهر خودش بود. دقت کردید؟ دختر و خواهر خودش رو سعی کرده بود مسموم کنه. شوهر خواهرش به پت شک کرده بود، میاد همسرش رو از خونه اونا میبره تو همون دوره‌ای که پت داشت با مام باباش زندگی میکرد، از زندان آزاد شده بود. و وقتی که همسرش رو میبره خونه، یعنی خواهر پت، میبینه که چقدر حال زنم دوباره خوب شده. یعنی به خواهر خودش هم رحم نکرده بود و همینطور داشت کم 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 بهش سم میداد. چیز دیگه‌ای که راجع به پت خیلی واسه من عجیب بود، با وجود اینکه تمام نقشه‌هاش مدام برای به دست آوردن پول شکست میخورد، اما هیچ وقت بیخیال نمیشد، بلکه رفتارهاش رو موذیانه تر انتخاب میکرد، نقشه هاش رو پلیدتر میکرد. و عجیبتر این که هیچ حسی نسبت به آدمهایی که داشت مسمومشون میکرد نداشت، حتی نسبت به خواهر و دختر خودش. خیلی صادقانه بخوام بگم، اون قدری که به عروسک‌هاش احساس داشت و بهشون علاقه داشت و حس وابستگی بهشون داشت، به آدم‌های دور و برش، حتی آدم‌های نزدیکش، این حس‌ها رو نداشت. یعنی تمام مدتی که زندان بود نگران عروسک‌هاش بود و بعد از این هم که از زندان اومد بیرون، باز دوباره داشت از عروسک‌هاش یک سر مراقبت می‌کرد. اما خب اصلاً این توجه رو برای بچه‌هاش نشون نداده بود و این خیلی عجیبه. اشکالی نداره اگر ما به یه سری اشیا وابستگی داشته باشیم یا دوستشون داشته باشیم یا خیلی اهمیت بدیم، اما وقتی جای شی با آدم‌ها، با موجودات زنده عوض میشه، این
نمیدونم، به نظر من عجیبه. به نظر من انتخاب قربانیاش هم برای مسموم کردن فقط به این دلیل نبود که قربانی‌هاش آدم‌های سن بالایی بودن و خب وضعیت مالیشون هم خوب بود. نه، یه چیز دیگه هم بود. یه ویژگی دیگه‌ای داشتن که پت به خاطر اون ویژگی انتخابشون می‌کرد. اگه دقت کنید، پت زوج‌هایی رو انتخاب می‌کرد که خیلی به هم علاقه داشتن و خیلی همو دوست داشتن. زوج‌هایی که زندگی خوبی کنار هم داشتن و به هم خیلی اهمیت میدادن و خب این چیزی بود که پت خودش هیچ وقت نتونسته بود تو زندگیش تجربه کنه. نه که توی موقعیتش قرار نگرفته بود، چرا؟ نمونهش تام واقعا عاشق و شیفته پت بود، اما پت نتونسته بود همون حس رو به تام و کلا به هیچ کس داشته باشه تو زندگیش. انگار دیدن زوجهایی که همدیگر رو دوست داشتن برای پت تبدیل شده بود به یک نفرت. بدش میومد همچین زوجهایی رو میدید. حالا این صرفا نظر شخصی منه، چیزی نیست که 100% باشه، اما خب به نظر من تصادفی نبود که زوجهایی رو انتخاب میکرد که سنشون بالاه، وضعیت مالیشون هم خوبه، اوکی، و خیلی همو دوست دارن. من حس میکنم این MO پت بود. تا جایی که من تحقیق کردم، یک کتاب راجع به زندگی پت نوشته شده. من اینجا عکسش رو میذارم، میتونید بخونید. من خودم هنوز این کتاب رو نخوندم. و توی تایتل این ویدیو و همینطور اینترو من از یک گلی صحبت کردم به اسم منگولیا. میخوام دلیلش رو بهتون بگم. منگولیا یک گل معروف توی جنوب آمریکاست و چون پت همیشه ادای زنان خیلی با کلاس و با وقار اون منطقه و جنوب رو در می آورد، بعد از این قتل هایی که انجام داد بهش این لقب رو دادن. همونطوری که تو اینترو گفتم، یک گل خیلی زیباییه، اما میتونه سمی هم باشه، درست مثل پت. زن زیبا و خوشبوش و بسیار با شخصیت و با وقاری بود، اما اینا همه ظاهری بود و یک زن کشنده بود. حتی دلیل انتخاب آوتفیت امروزم هم همین بود. حس کردم این آوتفیت وایب دیدلی منگولیا رو میتونه بده. به علاوه اینکه پت خیلی همیشه عاشق این بود که دنبال خانواده های اولد مانی بگرده و کلا مثلا چنین استایل هایی توی عکساش بود. گفتم چرا که نباز اینو بپوشم. به هر حال این تمام ماجرایی بود که از کیس امروز تونستم پیدا کنم با کمک تیمم و امیدوارم که از شنیدن این کیس لذت برده باشید، چون برای من خیلی زیاد مینویسید که دوست دارید کیس هایی رو میشنوید که کمتر شنیده شدن. و خب کاراکتر کیس امروز، کاراکتر اصلیش یعنی پت، جزو کسایی بود که با این که من خیلی پرونده های ترو کرایم رو شنیدم یا خوندم یا دیدم که هنوز خودم سراغشون نرفتم، اما خب با اسمشون آشنایی دارم، اما با پت نه. من اسم این زن رو نشنیده بودم و خیلی برام جالب بود. واقعا آدم موذیی بود و خودم خیلی خوشحالم که یه اپیزود راجع به شخصیتش درست کردم. امیدوارم که شما هم از اپیزود امروز نهایت لذت رو برده باشید. یادتون باشه حتما برام کامنت بذارید، نظرتون رو بنویسید. من تمام کامنت ها رو میخونم، حتی اگر فرصت نکنم به همش پاسخ بدم. و مثل همیشه ازتون میخوام که در سلامت کامل باشید، از خودتون و عزیزاتون مراقبت کنید، چون دوست دارم تک تکتون رو توی اپیزودهای بعدی صحیح و سالم ببینم.